الان تو اون دو جهت ما میلگردا رو گذاشتیم، حالا میتونیم این جهت عمودش این میلگر رو قرار بدیم، چون اگه تقویتی داشته باشه دیگه بعد مشکله، چون این میلگر دقیقا میاد رو اونا قرار میگیره، پس باید تقویتی رو همون موقع قرار بدیم. اینجا الان اوولوا رو میبینید دقیقا یکی در میون ما رعایت کردیم. اینجا هم این شبکه دوتا با هم دیگه قفل میشن، این شبکه ادامه پیدا کرده و با هم قفل شده دیگه، آرماتور ارزی اینجا نداریم. اینا میلگرهای تقویتیشونه که فی 25 بود تو نقشه، به همون تعداد به همون جایی که مشخص کرده میلگرهای تقویتی رو قرار میدیم. یاشار هر کدومش اومد تو دستت بیار، سعادی اومد تو دستت بیار اونجا. در واقع میلگرهای تقویتی بین شبکه تقسیم میشن، حالا همون جوری که به تعدادش مشخص کرده ما تقسیم میکنیم تو اون فاصله. موقعی که میخوایم آرماتور شبکه بالا ببندیم از یه دونه آرماتور ارزی استفاده میکنیم مثل این، که بدونیم دقیقاً این فاصله رو چجوری رعایت کنیم، چون ممکنه 1 سانت 2 سانت اینور اونور ببندیم بعد دیگه این آرماتور ارزی رو نمیشه روشون قرار بده. پس قبل از بستنشون حتما چک کنیم. الان با گذاشتن همین آرماتور ارزی این فاصله معلوم میشه. الان اینجا به طور مثال نگاه کنید، ما تعداد 7 تا فی 25 طول 6 متری قرار اینجا به عنوان تقویتی قرار بگیرن. این الان هم میلگردهای فی 25 تقویتی که مطابق نقشه قرار داده میشه. اون سرش سمت چپ خم داره و سمت راست خم نداره، چون طبق نقشه سمت راست رو از بر فندسون نداده بود و 1.85 فاصله داشت، بنابراین این ور خم نمی‌کنیم. همیشه همراه با همون شبکه‌ای که داریم می‌بندیم، مثلا شبکه بالا، میلگرهای تقویتیش هم باید قرار بدیم، چون به طور مثال این میلگرهای تقویتی که اینجا اجرا شده ممکنه امتداد داشته باشه تا زیر این شبکه. بنابراین اگه زیر این شبکه باشه ما باید اول میلگرهای تقویتی رو بذاریم و بعد این شبکه سمت متقابل رو اجرا کنیم. توی نقشه این بخشه اگه دقت کنید این نوار امتداد داره، از ارتفاع پایین میره به ارتفاع بالا به هم متصل میشن. اینجا این نوارم به همین صورت و اینجا این بخش میمونه. در نتیجه ما اینجا رو باید به فنداسیون رو به صورت مد یا گسترده اجرا کنیم. این قسمت هم باز به همین صورت این نواره و این نواره اجرا میشن. این وسط باز خالی مونه، پس اینجا ما فنداسیون رو به صورت گستردی یا مد اجرا میکنیم. منظورم چیه؟ منظورم اینه که اگه بیاین این قسمت رو نگاه کنید
دیگه ما فی 14 نداریم و به صورت شبکه گسترده از همون فی 22 استفاده میکنیم. این الان همون جایی که تو نقشه بهتون نشون دادم و ما دیگه فی 14 رو استفاده نمیکنیم. دقیقا تمام این آرماتورها فی 22 که ما به صورت طولی داریم اینجا میذاریم و درجات عمودش هم باز اجرا میشه شبکه گسترده. باید توجه کنید که بازم تاکید میکنم ما از قبل تمام تقویتیاری که میبینیم رو گذاشتیم و بعد میریم سراغ این شبکه بالاش. آرماتور بندی بخش کد ارتفاعی منفی 3.5 تموم شده و الان اومدیم تو بخش بالای منفی 2.10. اینجا هم دقیقا عین همون قسمت پایین به همون صورت با فنداسیون های نواریش اجرا میکنیم. تمام آرماتورهای ارضی با همون فاصله 15 سان و تمام میلیگرد های فی 22 رو میچینیم. همزمان با هر شبکه هر قسمت میلیگردهای تقویتش هم چک میکنیم و اونا رو قرار میدیم. تمام آرماتورهایی هم که به انتهای فنداسیون میرسن حتما باید خم داشته باشن. این قسمت همونجوری که بهتون توضیح دادم تو بخش قبلی اینجا 3.70 و 2.75 نوشتیم، دیگه آرماتورهای ارضی فی 14 نمیخوره و همشون از همون فی 22 استفاده میشه. در واقع اینجا فنداسیون مد یا فنداسیون گسترده اجرا شده. از اینجا تا اینجا دقیقا همش فی 22. این نوارم امتداد پیدا میکنه و از اینجا میره به ارتفاع پایینی و تو همدیگه قفل میشن. شما فرض کنید این کد ارتفاعی نبود، این نواره به صورت امتداد دار بود. حالا فرض کنید اینجا ما قطعش کردیم و اومدیم شبکه رو پایین تر. اون قسمت هم باز به همین صورت داریم میبینید. اینجا هم باز به همین شکله. شبکه بالا و شبکه پایین بعدا با هم دیگه قفل میشن، چون توی زلزله تمام این فنداسیون نواری باید به صورت یک پارچه عمل کنه.